فکرشو بکن، فقط یه اشتباه کوچیک تو ترکیب رزین و هاردنر میتونه کل پروژت رو نابود کنه. آماده ای راز ترکیب بی‌نقص رو کشف کنی؟ سلام دوستای خوبم. اگه تازه کاری یا حتی تجربه داری، احتمالاً میدونی که ترکیب رزین و هاردنر یکی از حساس ترین مراحل این هنره. این مرحله نه تنها روی ظاهر کارت بلکه روی کیفیت و دوامش هم تاثیر میذاره. تو این ویدیو قراره یه بار برای همیشه یاد بگیریم چطور رزین و هاردنر رو درست و دقیق ترکیب کنیم تا یه نتیجه بی‌نقص و حرفه‌ای داشته باشیم. چرا بعضی پروژه ها ترک میخورن، کدر میشن یا حتی خشک نمیشن؟ اگه میخوای جواب این سوالا رو بدونی، همراه با نکات جادویی حتما تا آخر ویدیو همراه هم باش. آماده ای؟ بریم سراغش. نسبت ترکیب رو جدی بگیر. اولین و مهمترین نکته اینه که همیشه دستورالعمل نوشته شده روی بسته رو بخونی. نسبت ترکیب رزین و هاردنر ممکنه 1:1، 2:1 یا 3:1 باشه. پس هیچ وقت خودسرانه عمل نکن. اگه بیشتر از هاردنر بریزی، کارت سریعتر خشک میشه و احتمال داره ترک برداره. و اگه کمتر بریزی، خشک نمیشه و مثل آدامس باقی میمونه. اکثر رزین های بازار نسبت ترکیب 2:1 دارن یا 50% هستن. ترکیب رزین و هاردنر با نسبت 2:1 یعنی باید 2 قسمت رزین و 1 قسمت هاردنر رو با هم مخلوط کنی. مثلا اگه 40 گرم رزین داری، باید دقیقاً 20 گرم هاردنر بهش اضافه کنی. این نسبت اهمیت زیاد داره، چون اگه دقیق رعایت نشه نتیجه کارت خراب میشه. و همیشه پارت A رزینه و پارت B هاردنر. ابزار مناسب رو انتخاب کن. برای اندازه‌گیری دقیق از ترازوی دیجیتال استفاده کن. رزین جای بازی نیست، پس قرار نیست با اندازه‌گیری حجمی و قاشق به قاشق یه نتیجه عالی بگیری. بهترین ظرف برای مخلوط کردن رزین ظروف سیلیکونی یا ظروف پلاستیکی یک بار مصرفه و یکی از به‌صرفه ترین موارد استفاده از لیوان‌های کاغذیه، چون رزین کامل داخلش خشک میشه و مجدد میتونی ازش استفاده کنی. اینجوری به محیط زیست هم آسیب کمتری میزنی. دما رو فراموش نکن. رزین یه ماده حساس به دماست. دمای محیط باید بین 25 تا 28 درجه باشه. اگه سرد باشه رزینت غلیظ میشه و اگه خیلی گرم باشه سریع میبنده و وقت ترکیب کردن و ایجاد طرح تو ازت میگیره. اگه لازمه رزین و هاردنر رو گرم کن. اگه رزین خیلی غلیظه، مخصوصا توی هوای سرد، میتونی قبل از ترکیب بطریشو چند دقیقه توی ظرف آب گرم قرار بدی. این کار باعث میشه راحت تر مخلوط بشن و حبابهای کمتری تولید کنن. اما حواست باشه که آب به داخل رزین نریزه، چون آب دشمن رزینه. مخلوط کردن با عشق و صبر. بعد از ریختن رزین و هاردنر توی یه ظرف با یه همزن پلاستیکی یا چوبی آروم و یک نواخت هم بزن. اینجا نباید عجله کنی، چون باید مطمئن بشی که کاملا ترکیب شدن. حدود 3 تا 5 دقیقه مخلوط کن و مطمئن شو که دیواره ها و کف ظرف رو هم خوب هم میزنی. هاردنر چگالی کمتری داره و روی رزین میمونه. وقتی شروع به ترکیب میکنی ابتدا رگه های ایجاد میشه و هرچی هم میزنی این رگه ها بیشتر میشه و ترکیبت مات میشه و کف ظرف دیگه مشخص نیست. باید اونقدری به هم زدن ادامه بدی که رگه ها از بین برن و کف ظرف دوباره مشخص بشه. از حباب نترس، ولی مراقب باش. سعی کن تا جای ممکن آروم و در یک جهت هم بزنی. حین هم زدن ممکنه حباب هایی توی مخلوط ایجاد بشه. نگران نباش، میتونی بعداً با حرارت مثلا فندک این حباب ها رو از بین ببری. فقط یادت باشه اگه با شدت هم بزنی حباب ها مهمون ناخونده همیشگی کارت میشن. وقت کار محدوده. رزین یه زمان مشخص برای کار داره که بهش ورکینگ تایم میگن. این زمان از لحظه ترکیب شروع میشه و به دما و نوع رزین بستگی داره. معمولاً 20 تا 45 دقیقه وقت داری. پس حواست باشه همه چی آماده باشه. محیط رو تمیز و آماده کن. قبل از شروع مطمئن شو که سطح کارت صاف و تمیزه. هیچ گرد و غبار یا کثیفی نباید توی رزین بیفته. تمرین کن، نترس. اشتباه کردن توی این مرحله طبیعیه. با هر بار ترکیب مهارت بیشتری پیدا میکنی. مهم اینه که از هر اشتباهت یه درس بگیری و کارتو بهتر کنی و حتما تست ترکیب انجام بده. اگه بار اولته که با یه برند جدید کار میکنی، قبل از شروع پروژه اصلی یه مقدار کم رو ترکیب کن و امتحان کن. این کار کمک میکنه مطمئن بشی نتیجه نهایی همون چیزی هست که میخوای. و یه نکته جادویی که کسی بهت نمیگه. هر چقدر که ترکیب کردن و خوب انجام بدی،
باز مقداری به دیواره ها باقی میمونه که خوب ترکیب نشده. برای اینکه از هر گونه ایجاد خطوط و ترک و خشک نشدن جلوگیری کنی، مخصوصا توی کارهای بزرگ، بعد هم زدن و ترکیب باید یه بار رزین تو به یه ظرف دیگه منتقل کنی و اونجا هم بزنی تا هیچ رزین و هارنری جدا از هم باقی نمونده باشه. رزینی که توی ظرف اول ترکیب کردی به نظر شفاف میاد، اما وقتی به ظرف دوم انتقالش میدی رگه هایی رو میبینی که نشونه اینه که ترکیب کامل نبوده. رزین اضافه رو دور نریز. اگه کمی رزین و هارنر اضافه اومد میتونی توی قالب‌های کوچیک بریزی و برای پروژه‌های کوچیک یا زیورآلات ازش استفاده کنی. اینطوری هیچی هدر نمیره. فقط در جریانی که نمیتونی نگهش داری. اگه رزین با هارنر ترکیب شده تمومه. راهی برای بازگشت نیست. بعد 24 ساعت خشک میشه. خب وقت اضافه کردن رنگ هاست. میدونستی برای ایجاد هر طرح و بافت خاص توی رزین نیاز به رنگ های متفاوتی داری؟ تو ویدیو بعدی قرار همه چیزو درباره انواع رنگ هایی که میتونی توی رزین استفاده کنی یاد بگیریم. از جوهری های شفاف گرفته تا پودری های متالیک و شب‌تاب. اگه میخوای یه دنیای رنگارنگ توی رزین بسازی این ویدیو رو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.